سلام، من منوچهر هستم و در پادکست بازگوی مطالبی که برای من جالب بوده رو با شما هم در میون میگذارم. در این اپیزود میخوام در مورد نظریه محاکاتی یا میمیتیک تئوری صحبت کنم که توسط اندیشمند فرانسوی آقای رنه ژیرار مطرح شده. آقای ژیرار در سال 1923 در فرانسه به دنیا اومد و پس از اتمام تحصیلاتش در رشته تاریخ در سال 1947 به آمریکا مهاجرت کرد و دکترای خودش رو از دانشگاه ایندیانا گرفت. بعد از گرفتن مدرک دکترا به تحقیق در آثار ژان پل سارتر، فیلسوف معروف فرانسوی پرداخت. همچنین در دانشگاه به خاطر دروسی که تدریس میکرد مجبور شد آثار نویسنده های اروپایی رو بیشتر مورد بررسی قرار بده و اون نویسنده‌ای که خیلی روش تأثیر گذاشت داستایوفسکی بود. ایشون آدم مذهبی نبود و خودش رو آگنوستیک میدونست. ولی چنان تحت تأثیر برخی از شخصیت‌های داستان‌های داستایوفسکی قرار گرفت که بعد از مدتی به دین مسیحیت روی آورد و کاتولیک شد. بعد از مطالعه کتاب‌های مذهبی و روایت‌های مربوط به اسطوره‌ها، مخصوصاً اسطوره‌های یونان باستان، فلسفه آیین قربانی کردن که در این داستان‌ها زیاد مطرح میشه براش جذاب شد. تا جایی که کتابی در این زمینه هم نوشت. بعداً میبینیم که در نظریه محاکاتیش هم در مورد قربانی کردن صحبت میکنه. ایشون در طول زندگیش مقالات و کتاب‌های متعددی در زمینه‌های مختلف از جمله ادبیات، انسانشناسی، علوم اجتماعی و فلسفه تالیف و جوایز مختلفی رو هم از مؤسسات آکادمیک دریافت کرده. آقای رنه ژیرار در 4 نوامبر 2015 در سن 91 سالگی چشم از جهان فرو بست. خب حالا برگردیم به مبحث محاکات و ببینیم این کلمه که در زمینه‌های مختلفی از جمله فلسفه، مردم شناسی، رفتارشناسی و روانشناسی مورد استفاده قرار گرفته به چه معناست. محاکات معادل کلمه یونانی هست به نام میمسیس. در انگلیسی اون رو ایمیتیشن و بعدها ریپرزنتیشن ترجمه کردن. بعضی هم در ایران به دلیل اینکه کلمه محاکات عربی هستش معادل فارسی بازنمایی رو براش به کار میبرن. ولی چون در اکثر منابع از کلمه محاکات استفاده شده، منم در این پادکست از همین اصطلاح استفاده میکنم. میمسیس یا محاکات نوعی تقلید هستش. در یونان باستان افلاطون معتقد بود که این جهان ظواهر هستش، نه حقایق. حقیقت اشیاء در جهان دیگری به نام جهان مسل قرار داره و اون چرا که ما در این جهان میبینیم یا حس میکنیم تنها تصویر و سایه از اون حقیقت هستش. اون معتقد بود که اثری که یک هنرمند یا شاعر خلق میکنه در حقیقت بازتابی از طبیعت این جهانه و چون خود این طبیعت انعکاسی از عالم مسل هستش، در حقیقت هنرمند یا شاعر داره یک تقلیدی رو دوباره تقلید میکنه، یعنی کپی کردن چیزی که خودش هم کپی هستش. پس کار با ارزشی انجام نمیده. افلاطون به این تقلید میگه محاکات. بعد از افلاطون شاگردش ارسطو اومد و این تعریف رو اصلاح کرد و گفت درسته که شاعر یا هنرمند داره از طبیعت تقلید میکنه،
ولی این تقلید کورکورانه نیست. در حقیقت شاعر و هنرمند اون چیزی رو که از طبیعت میگیره با تخیل خودش میامیزه و چیز جدیدی تولید میکنه که با نمونه اولیه تفاوت داره و اثر متفاوتی داره از خودش به جا میذاره. یعنی هنرمند صرفاً یک مقلد نیست، بلکه داره دست به آفرینشی میزنه که از اون لذت هم میبره. فلاسفه دیگه از جمله ابن سینا و فارابی و خواجه نصیر هم در مورد محاکات مطالبی دارن که من بیشتر از این براش وقت نمیگذارم. اگه علاقه‌مند هستین و میخواین محاکات رو در چارچوب فلسفه بیشتر بشناسین، میتونین به کتاب‌های این فلاسفه از جمله کتاب جمهور یا به عبارتی جمهور افلاطون مراجعه کنین یا کتاب فن شعر ارسطو رو بخونین. خواجه نصیر هم در کتاب اساس الاقتباسش در این زمینه صحبت کرده و فارابی و ابن سینا هم رسالاتی در این زمینه دارن. خب چون بحث خیلی فلسفی شد، یه استراحتی بکنیم و برگردیم به نظریه محاکاتی. حالا بیایم نظریه محاکاتی رو از نگاه انسانشناسی و رفتارشناسی مورد بررسی قرار بدیم و ببینیم آقای رنه ژیرار در این مورد چی گفته. برای بررسی نظریه محاکاتی باید اول انواع امیال رو بشناسیم. آقای ژیرار میگه ما دو نوع میل داریم: امیال غریزی یا فیزیکی و امیال غیر غریزی یا متافیزیکی. و این امیال متافیزیکی هستش که ما رو از حیوانات جدا میکنه. یه مثال سادهش گرسنگی هستش. مثلا وقتی یه حیوانی گرسنش میشه، میره یه غذای پیدا میکنه میخوره تا گرسنگیش رفت بشه. اون نوع یا کیفیت غذا براش خیلی مهم نیست. ولی در انسان میل گرسنگی امر غریزی هست، ولی رفع اون با میل متافیزیکی ما ربط پیدا میکنه. یعنی سوالاتی برای ما پیش میاد مثل چی بخورم، کجا بخورم، چطور بخورم. و این میل متافیزیکی به نوعی هویت ما رو میسازه. مثلا میگیم من گیاهخوار یا ویژیتریانم، یا من رژیم دارم و فقط باید غذاهای خاصی رو به شکل خاصی بخورم. حالا آقای ژیرار میگه این امیال متافیزیکی رو ما از دیگران تقلید میکنیم. یعنی ما به دیگران نگاه میکنیم و با معیار قرار دادن رفتار اونا خواسته خودمون رو انتخاب میکنیم. ایشون میگه این تقلید از دوران طفولیت شروع میشه، ولی فقط به اون دوران منحصر نمیشه، بلکه همراه با رشد ذهنی و جسمی انسان این احساس قوی به صورت یکی از مهمترین ویژگی‌های شخصیتی در رفتارهای اجتماعی بروز میکنه. The theatrical situation par excellence is a situation of two people desiring the same object because they designate that object to each other. Once the imitated subject realizes he is imitated, this reinforces his desire. He said, I certainly selected the right object. As soon as this man saw her, he fell in love with her, like I did. Therefore, we are right. Therefore, I'm more convinced than ever that I should desire her. نظریه محاکاتی میگه ما برای اینکه دیده بشیم و مورد تایید قرار بگیریم، دنبال رو الگوهایی میشیم که قبلا به این وضعیت رسیدن. اینجا یک مثلثی شکل میگیره. یه رأس این مثلث ما هستیم که بهش میگن سابجکت یا خواهنده هم بهش میگن.
یه رأس اون چیزی هست که ما میخوایم به دست بیاریم و اسمشو گذاشتن آبجکت. یه رأس هم اون الگویی هست که ما داریم ازش تقلید میکنیم. به این رأس مدییتر یا واسطه یا مدل هم گفته میشه. بیایم یه مثال ساده بزنیم. مثلا ما میبینیم که آقای بیل گیتس یه آدم موفق، با اعتبار و مورد توجه همگان هم هست. آقای بیل گیتس چی داره که باعث شده اینقدر دیده بشه؟ پول. پس ما به تقلید از آقای بیل گیتس میل به داشتن پول زیاد پیدا میکنیم. در این مثالی که زدم آقای بیل گیتس الگو یا واسطه هستش، ولی از نوع بیرونی. الگو یا واسطه بیرونی چیه؟ الگویی که اونقدر از نظر موقعیت اجتماعی یا زمانی یا مکانی با ما فاصله داره که ما حس رقابت باهاش پیدا نمی کنیم. فقط تحسینش میکنیم و تقلید. الگو برداری از بزرگان دینی و شخصیت‌های اسطوره‌ای هم از این نوعه. خیلی‌ها این نوع محاکات رو محاکات مثبتی میدونن، چون رقابت نزاعی بین خواهنده و مدل به وجود نمیاد. نوع دیگه الگوی درونی هستش. الگوی درونی فاصله زیادی با ما نداره و میتونه قابل رقابت باشه. یه مثال ساده در مورد الگوی درونی میارم. یکی از همکلاسی‌ها یک کفش شیکی از برندهای معروف میپوشه و میاد مدرسه. یکو تمام توجه به سمت اون میره و به نوعی میشه بچه باحال کلاس. منم میل به دیده شدنم شدت پیدا میکنه. برای همین میرم یه کفش و لباس شیک از یه برند معروف میخرم و میام مدرسه تا توجه به من هم زیاد بشه. اینجا اون همکلاسی من الگو بود، ولی چون فاصله زیادی باش نداشتم و میتونستم به راحتی بهش برسم، من رو مجاب کرد تا باهاش رقابت کنم. پس همکلاسی من الگوی درونیه. من میتونستم با درس خوندن و شاگرد اول شدنم اون توجه رو خودم اختصاص بدم، ولی این کار زمانگیر و مشکلیه. پس من ترجیح میدم که میونبر بزنم و با تقلید این توجه رو به دست بیارم. در رابطه محاکاتی وقتی تعداد خواهندگان و الگوهایی که روی یک هدف متمرکز هستن زیاد بشه، یک بحران اجتماعی شکل میگیره که میتونه به نزاع و جنگ ختم بشه. پس میشه ریشه اکثر خشونت‌ها، نزاع‌های بین‌المللی و جنگ‌های تاریخی رو که در ادبیات هم به شکل حماسه سرایی اومده، در رقابت محاکاتی جستجو کرد. به باور آقای ژیرار این خشونت شدت میگیره تا یکی از طرفین بر دیگری غلبه کنه یا اون طرف رو نابود کنه و بدین شکل جنگ پایان میپذیره. در مواردی هم ممکنه طرفین تصمیم بگیرن صلح بکنن، جایی که تشخیص بدن برای این جنگ و رقابت دارن هزینه سنگینی پرداخت میکنن و اون خواسته یا میل واقعا ارزش این هزینه گزاف رو نداره. اینجاست که باید پای یک قربانی یا اسکیپگوت بیاد وسط. اسکیپگوت یا قربانی که به بلاگردان هم ترجمهش کردن، اصطلاح معروف و خاص آقای ژیرار هستش که در بسیاری از داستان‌های مذهبی و اسطوره‌ای هم ازش استفاده شده. قربانی نفر سومیه که طرفین برای آتشبس موقت و پنهان کردن رقابت خودشون برای قربانی کردن انتخاب میکنن. خصوصیت بارز قربانی اینه که در حاشیه این نزاع قرار داره و معمولاً دارای نقاط ضعفی هستش که اون رو نامزد قربانی شدن میکنه.
مهمترین نقاط ضعف قربانی کدومان؟ اینکه در حاشیه قرار داره، ضعیف، عیوبی داره، پشتیبان و حامی نداره. اینجاست که این قربانی باید بار گناه همه رو به دوش بکشه و به عنوان مقصر این نزاع اعلام بشه. به عبارت دیگه برای تخلیه همه انرژی های منفی به وجود اومده در نزاع که به افرادی هم آسیب زده، انگشت اتهام متوجه قربانی میشه و علت اصلی همه مشکلات و ناهنجاری ها و عامل بحران قلمداد میشه. و اینجاست که لازمه در جهت برقراری آرامش در اسرع وقت به مجازات برسه. نکته مهم اینه که برای مجازات قربانی یک اجماع حد اکثری نیازه. یعنی اکثر اشخاص درگیر به مقصر بودن اون ایمان دارن و میخوان اون خشونت غلیان کرده این خودشون رو با حذف این قربانی به آرامش تبدیل کنن. بعد از حذف قربانی حس خشونت طلبی افراد کاهش پیدا میکنه و یه آرامش موقتی در جامعه حکم فرما میشه. ولی چرا این آرامش موقتی هستش؟ چون دلیل اصلی اختلاف که همون رقابت محاکاتی هست همچنان برقراره و ممکنه بعد از مدتی دوباره این جنگ و نزاع‌ها از سر گرفته بشه. اونقدر این قربانی نقش محوری در نظریه محاکاتی داره که آقای ژیرار یک کتاب مجزا با همین عنوان تألیف کرده. آقای ژیرار معتقده که نظر افراد نسبت به قربانی قبل و بعد از قربانی کردنش متفاوته. یعنی قبل از اینکه قربانیش کنن همه ایمان دارن که این موجود پلیدی هست و تمام تقصیر گردن اونه، ولی بعد از حذفش وجدان درد میگیرن و کم کم شروع میکنن براش دلسوزی کردن و ازش یک موجود مقدس میسازن. این نوع رفتار متناقض در قبال قربانی رو میشه در داستانهای دینی یا تاریخی زیادی دید، مثل به صلیب کشیده شدن حضرت عیسی یا به دار آویخته شدن حسنک وزیر که در تاریخ بیهقی به زیبایی روایت شد. و حسنک را سوی دار بردند و به جایگاه رسانیدند. بر مرکبی که هرگز ننشسته بود بنشاندند و جلادش استوار به بست و رسنها فرود آورد و آواز دادند که سنگ دهید. هیچ کس دست به سنگ نمی کرد و همه زار زار می گریستند، خاصه نیشابوریان. پس مشتی رند را سیم دادند که سنگ زنند و مرد خود مرده بود که جلادش رسن به گلو افکنده بود و خبه کرده. این است حسنک و روزگارش. و حسنک قریب 7 سال بردار بماند، چنان که پایهایش همه فرو تراشید و خشک شد، چنان که اثری نماند تا به دستور فرو گرفتند و دفن کردند و هیچ کس ندانست که سرش کجاست و تن کجاست. خب حالا میایم مطالبی که گفتیم رو یه جمع‌بندی میکنیم. ما متوجه شدیم که در نظریه محاکاتی 4 مرحله وجود داره. مرحله اول اون میل محاکاتی یا خواسته‌ای هست که بر مبنای تقلید ما میخوایم به دست بیاریم. مرحله دوم رقابت محاکاتی که برای به دست آوردن اون میل به وجود میاد که منجر به تعارض و نزاع و جنگ میشه. مرحله سوم قربانی کردن که برای خاموش کردن آتش نزاع به کار میره و با حذف قربانی طرفین دعوا به آرامش موقتی میرسن. و مرحله چهارم مرحله دلسوزی و مقدس سازی قربانی که بعد از حذف قربانی انجام میشه و در برخی موارد این عذاب وجدان باعث میشه تا ما در مورد شخصیت قربانی حتی مبالغه بکنیم. من وقتی داشتم در مورد این موضوع تحقیق میکردم به مقالات متعددی برخوردم که داستانهای اسطوره‌ای مثل داستان رستم و سهراب رو هم از دیدگاه نظریه محاکاتی مورد بررسی قرار داده بودن. این مقالات خیلی جذاب هستند و مطالعهشون میتونه نگاه متفاوتی از این داستانها به ما بده. امیدوارم از این اپیزود خوشتون اومده باشه و مطالبی که براتون گفتم هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.